امروز 22 مارت است و شما برنامه سرخط رویدادها تماشا دارید. سلام دوستان مهربان. در چند دقیقه نزدیک از بالا رفتن نرخ راهگیری به منطقه تاجیکستان میگوییم. پرزیدنت اوکراین گفت ضرب العجل‌های روسیه را قبول ندارد ولی برای مذاکرات با پوتین آماده است. افزایش جنایت‌ها در ارتش و تقدیر مسافران شرکت اورالسکی اویالینی موضوع برنامه اخبار آزادی را نیز مطرح می‌کنیم. یک نشریه اوکراینی چند روز پیش رویخط حربیان روسیه را رسانه‌ای نمود. در این فهرست نام 10 زادگان تاجیکستان از جمله 2 زاده نویه همدانی هم ذکر شده است. طبق گزارش روزهای اخیر جسد دست کم 4 نفر از تاجیکان را که در جنگ‌های اوکراین کشته شدند از روسیه به وطن آوردند. برخی از آنها از منطقه کولوف و برخی هم از ولایت سوخت بودند. همکاران ما تلاش کردند با خانواده‌های این فوتیده‌ها صحبت کنند اما با حمله آنها روبرو شدند. جزئیات را در برنامه اخبار منتظر باشد که 3 ساعت پس تقدیمتان می‌شود. در ضمن اگر از شرکت تاجیکان در این جنگ یا وضع مهاجران و پناهندگان در اوکراین معلوماتی دارید لطفاً برای ما نویسید. سربازان و مردم ملکی شهر بندری ماریوپول اوکراین مقاومت به حمله‌های بی‌رحمانه نیروهای روسیه را ادامه می‌دهند. پرزیدنت این کشور ولادیمیر زلنسکی تقاضای تسلیم شوی را رد نموده روسیه را به مذاکرات صلح دعوت کرده است. روز 21 مارت نیروهای روسیه حمله‌ها به شهرهای اوکراینی از جمله پایتخت شهر کیف را تفسیه بخشیدند. بر اثر آتش هواپیماهای روسیه در یک فروشگاه بزرگ و منزل استقامتی کمش 8 کس کشته شدند. سخنگوی وزارت مدافع آمریکا میگوید که در جریان تجاوز روسیه به خاک اوکراین جنایت‌های حربی جای دارند. همین گونه دیروز جوزپ بورل دیپلمات بلندپایه اتحادیه اروپا گفت که حمله‌ها بالای ماریوپول شهادت جنایت‌های گسترده حربی از طرف نیروهای اشغالگری روسیه میباشد. در عرفه جشن نوروز نرخ راهگیری مسافربرها به سمت جنوب و شمال تاجیکستان بلند شده شکایت مسافران را به بار آورده است. برای مثال رانندگان از مسافران مسیر دوشنبه کولوب تا 150 سومانی میپرسند، در حالی که هفته‌های گذشته این مبلغ از 70 تا 80 سومانی را تشکیل میداد. همین گونه قیمت راهگیری از دوشنبه به خوجه نیز از 150 تا 200 سومانی شده است. رانندگان سبب بالا بردن نرخ را به گران شدن مواد سوزشواری ربط میدهند، چون ارزش بنزین نوی 92 به 12 سومانی و 30 درهم، نوی 95 12 سومانی و 50 درهم و گاز مایع به 7 سومانی و 30 درهم برابر شده است. دوستان عزیز، اگر شما هم در این روزهای نوروزی به منطقه‌های گوناگون تاجیکستان سفر داشتید لطفاً برای ما خبر بدید که نرخ راهگیری چند بود. سلام، اگر خط و خبر می‌خواهید ما داریم. نوید بامدادی، سرخط خبرها، اخبار تاجیکستان و جهان، گزارش‌ها و تحلیل‌ها. چی می‌گذرد و چرا؟ دانستن فهمیدن است. ضمیمه یا اپ ما را بگیرید. برنامه سرخط رویدادها را ادامه می‌دهیم. بر پایه آمارهای رسمی قانون ویرانکنی در ارتش تاجیکستان زیاد شده است. یوسف رحمان دادستانی کل اخیراً ضمن حسابات سالانه‌اش به مجلس ملی تاجیکستان گفته است نهاد مذکور در نتیجه برگزاری 720 سنجش 185 پرونده جنایتی آغاز نموده است. در این دوره نزدیک 1,500 نفر به جوابگری انتظامی، مادی و مأموری کشیده شدند. این آمار در حال اعلان می شود که بعد 10 روز در تاجیکستان رسما موسم بهاری دعوت به خدمت شروع می گردد. در تاجیکستان دعوت به صف نیروهای مسلح همیشه به جنجال و کشمکش آلوده بوده است. از بس که اکثریت داوطلبانه به ارتش نمی روند، مقامات انتظامی آنها را از کوچه و بازار و بستر خوابشان برداشته می برند. سبب پرهیز از خدمت بدرفتاری با سربازان در واحدهای نظامی است که گاهی با خودکشی و معیوب و معلول شدن جوانان می انجامد. چند روز به این طرف صدها مسافران شرکت اورالسکی اویالینی که از تاجیکستان به روسیه و برعکس باید پرواز می‌کردند ناچار در فرودگاه‌های این دو کشور شب و روز می‌کنند. سبب تأخیر و بیکار شدن پروازهای این شرکت میباشد. با چنین مشکلات هفته‌های گذشته مسافران بعضی دیگر شرکت‌های روسیه نیز گرفتار شده بودند. خبرنگاران رادیوی آزادی از نمایندگی شرکت اورالسکی اویالینی در تاجیکستان پرسیدند که چرا چنین وضعیت به عمل آمده است و کی برطرف می شود. پاسخش را در برنامه اخباری امروز می توانید پیدا کنید.
дафтари матбуоти шӯрои амнияти русия мегӯяд муҳоҷирати ғайриқонунӣ метавонад ба густариши идеологияи терроризм мусоидат намуда амнияти русияро халалдор кунад. коршиносони шӯро гуфтанд эҳтимоли он вуҷуд дорад ки муҳоҷирони беҳуҷҷат аз тарафи хадамоти махсуси давлатҳои хориҷӣ барои анҷом додани фаъолияти тахрибкорӣ истифода шаванд. аз ин пештар Владимир Путин гуфта буд муҳоҷироне ки қонунгузории ин кишварро риоя намекунанд бояд аз Русия ихроҷ шуда дигар ҳаққи сафар ба ин ҷоро надошта бошанд. тибқи ҳисобҳо соли гузашта дар Русия ҳудуди 1 миллион нафар шаҳрвандони хориҷӣ буду боши худро дар қаламрави ин кишвар расмӣ карданд. дӯстони азиз, ҳамчун ҳамеша шуморо бо қурби асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон шинос мекунам. бо нигоҳ ба вебсайти Бонки Миллӣ метавон дид ки қурб ба мисли дирӯз аст, яъне 22 март ҳам 1000 рубли русӣ ба ривази 123 сомониву 40 дирам пешниҳод мешавад. $1 низ 12 сомониву 96 дирам ва 1 евро 14 сомониву 33 дирам аст. бинандагони меҳрубон, ёдатон наравад ки 3 соат пас, яъне соати 17 бо вақти душанбе ва 15 бо вақти Москав барномаи ахбори озодӣ манзуратон мегардад. дидори ман бо шумо фардо дар ҳамин вақт хоҳад буд. худро эҳтиёт кунед ва худо нигаҳдорад.